چله تابستونه، مثل اسم تو وقتی مامان با عشق میخونه. حس برگشتن به خون است این که بدونی جات اینجاست، تو مال اینجایی میمونی. سلام سلام سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های شنبه شبا از یوتیوب، اینستاگرام و این شبکه‌ها که این زیر می‌بینین در خدمت شما. با اجازه شما عزیزان دل برنامه رو نشسته اجرا می‌کنم به علت کمردرد و مشکلات زانو. خواهشاً اجرای بنده رو نشسته بپذیرید و لطفاً عضو کانال یوتیوب ما بشین و ما رو از اینستاگرام دنبال کنید. اما بریم سراغ برنامه این هفته. مملکت عجیبی داریم واقعا، در حالی که کشور توی بحران آب و برق و بنزین و فولاده، در حالی که قیمت دلار و گوشت و مرغ سر به فلک کشیده، در حالی که جوانای مردم رو دارن تو شهرهای مختلف اعدام میکنن و هیچکی هم نمیره با سازش جلوی زندان رخت خواب بندازه، هنوز یه عده مداح کار کشته کف خیابون دارن خارکس جزیره بازی در میارن. مال گیلان یاره روح دراز مال تهران یاره تو گوش کر گیر فرو کن یاره خارکس جزیره مال ایران یاره. خارکس جزیره مال شماست؟ باش، پس جاکش جورابم مال شماست. ما در قهبه اگر قندی شکری ریختیم هم باز مال شما. خوبه؟ خواب بودم، همسرم صدام کرد و دقیقا با همین جمله که ماری پاشو، و من فکر کردم که مثلا داره اذیتم میکنه. گفتم که چی داری میگی؟ بعد که خبر رو باز کردم، وقتی که به من خیلی درد فشار بیاره بی صدا اشک میریزم. بی صدا که نگوزیدی انقدر افتخار میکنی بهش. تو خونه خودت بی صدا اشک ریختی که کسی نفهمه، که اونم نتونستی طاقت بیاری و پاشدی اومدی تو تلویزیون کردی تو بوق و کرنا. خوبه حالا این بی صدا اشک ریختن و قبلا حاج آقا به همه یاد داده بود. یاد گرفتین؟ دیگه وقتی از نعره حیدری رسیدید به زجه آخوندی و از انتقام سخت رسیدید به قنبل قهرمانانه، طبیعی از انتقام خونه آقام برسید به معامله کالا به کالا و خرید و یونجه. فقط اشک میریختم. از اون لحظه فکر انتقام تو ذهنم. واقعا؟ یعنی همون لحظه اول داشتی فکر میکردی واسه یه انتقام آقا ذرت بگیرید یاردن و خوچی؟ من برای ایشون انقدر کامنت انگلیسی گذاشتم، ایشون من رو بلاک کردم. فکر کنم من تنها ایرانی هم که توسط ترامپ بلاک شدم. ابراز و تنفر میکردم همش بهش که ازت متنفرم. انتقامی که میگفتی این بود؟ خب پس از این به بعد به جای چشم در برابر چشم، سیاستتون میشه کامنت در برابر کتلت. دستاورد جدیده، بلاک شده توسط ترامپ، ریپورت شده توسط ملانیا، دیسلایک گرفته از مارکو روبیو، فوش خورده از جیدی ونس. یه ایموجی انم از ناتانیاهو بگیرید دیگه رزومتون کامل میشه. آقای پزشکیار، مثل بنیسر چادر سرت میکنیم، میاریم تو همین میادین سراسر تهران و کشور میگردونیم. باز پزشکیانو میخواین چادر سرش کنین؟ خب خوبه بکنین. این بدبخت که 30 ساله از ترس دخترش نتونسته زن بگیره، حداقل چادر سرش کنین بلکه بشه شوهرش بدیم. شما میخواین ما رو به سوتو در بیارید، ما مقاومت میکنیم تا دونه دونه جنازه های شما رو ببینیم. نه دیگه نشده. به جنازه‌شون کاری نداشته باش، اونو مردم واسه رقصیدن نیاز دارن. ممنون. جعفر قائم پناه، با اون دماغ خر دماغت میخندیدی تو تشییع جنازه مصاحبه میدادی. فاطمه مهاجرانی پتیاره، اونطور با لبخند هر رو کر میکردی تو تشییع جنازه.
آقا یکی یک کاسه تخمه بده به ما بشینیم از این ویدیو حال کنیم و لذت ببریم. من همیشه راز بقا که میدیدم عاشق اون صحنه آیی بودم که گرازا و کفتارا رم میکنن میافتن به جون هم. رئیس جمهوری تو عرضه اداره یک طویله رو نداشتی، تو رو چه به سیاست اومدی؟ راست میگه خدایی، این پوزیده عرضه اداره یه طویله رو هم نداشت. اگه داشت که یه گوساله مثل تو اینجوری واسه شاخشونه نمیکشید و شما مثل گاو و گوسفند 3 ماه کف خیابون نبودین. تو آغلتون داشتین آروم و ساکت یه گوشه یونجتون رو سق میزدین. حالا ناراحت نباشید، ایشالله انتخابات بعدی به یکی رأی بدین که تخصصش مدیریت دامداری باشه، یه سر و سامونی به شماها بده. اومدی مملکت رو به گاه کشیدی. ای بابا، بعد یه نفر به جز آب و برق مجانی تغذیه مجانی هم براتون فراهم کرده؟ رو سری تو سرت پزشکی ها، پدرت بسوزه مادرت بسوزه، عراق جون عزیزا تیکه تیکه کشن، گور بابای تو رو سگ شاشید. حالا سگ کجا بشاشه کجا نشاشه برای ما خیلی اهمیتی نداره. مهم این بود که شما ارازشه یکی 2 بار جای سفت بشاشید تا بفهمید که یه من اورانیوم چقدر جنگ و تحریم و کتلت داره. من جلسه داشتم با بچهای رسانمون قبل از اینجا، بعضیاشون دارن واقعا دیگه از حال میرن. به من گفت اجازه میدی من یه امشب برم خونه بخوابم؟ خدا شاهده، حاضر و ناظرم هست اینجا. چند بار خونه خوابیده این بنده خدا گفت تو این ایام؟ یه بار یا 2 بار. 5 ماه 1 بار یا 2 بار رفتن خونه. چرا برن خونه؟ خب غذای خیابونی مفت، دیسکوی خیابونی مفت، سیغه خیابونی مفت، واکینگ استریت تایلند و شبیه سازی کردید تو میدون ولیعصر. جنگ تموم شه مگه دیگه میشه این جماعت تا کف خیابون جمع کرد؟ اینا تازه منتظر هپی اندینگ بعد جنگن. 5 ماه بچه‌های رسانه به خدا پای لانچر رسانه نشستن، دائما دارن کار میکنن. آخه میدونید که لانچر رسانه خیلی خطرناکتر از لانچر موشکه. اگه یادتون باشه آخرین بار خبرنگار فارس نیوز با یه بسته چیپس و صابون نشست پای لانچر رسانه، فیلمش در اومد از زیر ناف جانباز شد. مجموعه‌ای به نام مجموعه عشق جهانی. شما هم مردم داخل کشور خودتون 24 ساعته دارید فوش میخورید و نفرین میشنوید. عشق جهانی کجا بود؟ شما اگه عشق جهانی شاملتون بود که دست به خایه شرکت کننده‌های عشق ابدی نمیشدید. من رسانه‌ای فکر کردم که شما از پیش تعیین شدید که برید تخریب کنید. خیلی ممنون که این دیدگاه رو داشتید، ولی نه متاسفانه من اصلا نه میدونستم همچین برنامه قبلا هم ساخته شده. بفرما. اونی که به تو نریده بود دکتر داف ندیده بود. خب قبل حداقل میخوای حرف بذاری تو دهن یارو، قبل برنامه بذار که رو آنتن اینجوری قهوه‌ای نشی. دعوتم کرده بودم برای یک مسابقه ورزشی که قرار بود ساخته بشه به اسم نقاب شو که اون توی جزیره نگو ساخته نشده، ما رو دعوت کردن توی این برنامه نقاب شو. حالا نمیدونم اون چیه داستانش، ولی اسمش که خیلی برازنده تو بوده به عنوان یه ارزشی کله پوک که نقاب آدم حسابی تحصیل کرده زده. من هم تو 1-2 روز اول اصلا گیج بودم که چیه. آره نازی آچمز شده طفلی. ولی آخه آچمز 1 قسمت، آچمز 2 قسمت، آچمز 3 قسمت دیگه. وقتی تا آخر 100 قسمت برنامه نفهمیدی کجایی، تو دیگه آچمز نیستی، چس مغزی. می‌بینی میشه از اونجا خیلی درس‌ها رو گرفت که متاسفانه ما سالیان سال چه این زمان جمهوری اسلامی چه زمان شاه نیومدن این برنامه‌ها رو تو ایران بسازن، حالا به نوعی که بشه ساخت، یعنی میدونی با موازین جمهوری اسلامی. خب با موازین جمهوری اسلامی که عشق ابدی نمیشه ساخت، میشه مثلا باجناق ابدی ساخت. باید یه سری طلبه رو جمع میکردن توی یه ویلا با مجریگری نجم‌الدین شریعتی، به جای یوتیوب هم از شبکه استانی قم پخشش میکردن. فکر بعدی هم نبود. شاید واقعا دیت رضا ثقفی و سعید طوسی هم به اندازه رابطه شاهین و طناز واسه مخاطب جذاب باشه. شما خیلی هوشمندانه حضور داشتین اونجا، یعنی شاید نمیدونم برداشت منه، خیلی احتیاط میکردین، نمیذاشتید شما رو کشفتون کنن. برداشته احمقانه‌ای داشتی نسبت به این آدم. آخه آثار باستانیه مگه کشفش کنن؟ چیزی که زیاد دکتر تقلبی برنامه کن دیگه، این دونر کباب ریخته کف ترکیه. اگه منظورتون بود خایه مالیشی که بله، اونو پلنگا هم کشف نکردن توی ویلا، باید میشست بر دل خاله ژیلا.
بله شما که به جز تنگه هرمز، جنگل‌های هیرکانی، معادن طبس، دریاچه ارومیه، رودخانه زاینده رود، پارس جنوبی و خلاصه کل سرمایه‌های کشور ارث بابادونه. فقط تنگه مال ننتونه. این امروز قیمت دلار باید چقدر باشه؟ فکر می‌کنم حدود زیر 30,000 تومان. خب تو که داری گندگوزی میکنی، حداقل درست بگوز. مگه امام نگفت اقتصاد مال خره؟ بگو زیر 10 تومن اصلا دیگه، خر تو خره دیگه، کی به کیه؟ باشه من ارزش پول ناموس اقتصاد. خب پس با دلار 200,000 تومانی و سکه 200 میلیونی اگه فردا یکی تو خیابون تو یا یه خر دیگر رو یقشو گرفت و گفت خیلی بی‌ناموسی، نگیرید بندازین زندانا. بی‌ناموس فحش نیست، هشدار اقتصادی. روز آگاهی مردم روز نجات مردم و روز نجات مردم روز فرار شماست. تشدیق کراواتیش تا حزب اللهی ریشدارش دارم من فحش میکنم تو این سالا بابت زدن این حرفا. یعنی در واقع داری میگی که هم اینوری و هم اونوری میگن که تو خیلی خری؟ اشکالی نداره. برو خدا رو شکر کن که مشمول شعار نه اینوری نه اونوری نشدی. ما 2 تا جمهوری اسلامی داریم، یه دونه نداریم. یا خدا، 2 تا جمهوری اسلامی؟ زبونتو گاز بگیر بابا. دنیا همین یه دونه‌ش هم دیگه نمیتونه تحمل کنه، میخواد سیفونو بکشه روش. شما دبلش میخوای بکنی؟ همبرگره مگه؟ یه جمهوری اسلامی تحریم میشه، بعد میاد تو لبه تکنولوژی دنیا مثلا موشک تولید میکنه، پهپاد تولید میکنه، انرژی هسته‌ای تولید میکنه، فلان میکنه. یه جمهوری اسلامی این تفکره که اینا هم هی تپ و تپ ببینید دونه دونه کشته میشن، اینو میزنن، اونو میزنن، اونو میزنن. یه جمهوری اسلامی دیگه هم داریم که حاکمه، که مدیریت کشور رو داره انجام میده. قطعه پتروشیمی خراب میشه، یه دستگاه. این قطعه قیمتش 8 میلیون دلار. یه قطعه 8 میلیون دلاری چقدر فاکتور شده؟ 80 میلیون دلار. خب این که شد 3 تا جمهوری اسلامی. یه ورژن تروریست که موشک تولید میکنه میخواد دنیا رو نابود کنه، یه ورژن گندگوز که زارد کتلت میشه، یه ورژن هم دزد و راهزن که جیب ملت رو میزنن. ولی خب همونطور که از قدیم گفتن گل پشت رو نداره، گو هم پشت رو نداره. آمریکا هیچ غلطی نمیتونه بکنه، ولی عمامه به سر آمریکایی میتونه. خب عمامه به سر آمریکایی مگه کیه؟ همون عمامه به سر هندی و انگلیسی و چینیه که یه خورده تزیین شده دیگه. مشکل از خط تولیدش نیست که، مشکل از خود عمامه است. یه جریانی داره تلاش میکنه که مسئله انتقام فراموش بشه. نه مگه انتقام حاج قاسم و ابی پرپکان و اسماعیل هنیه و شیخ حسن و یحیی سنوار فراموش شد؟ هرگز. انتقام میگیریم ولی به صورت تأخیری. لذتی که در انتقام تأخیری هست در انتقام خاردار نیست. هم خاتمی ورود کرد، هم جبهه اصلاحات بیانیه داد. همین الان هم خاتمی تو این پیامش تلاش میکنه نرمش قهرمانانه رو سازش معرفی بکنه. نرمش قهرمانانه که مال دوران اوباما بود، تمام شد رفت. الان دیگه نرمش نکنید، چربش کنید. ما با آمریکایی‌ها سر سازش نداریم، با اسرائیل که اصلا نداریم. سر سازش نداریم؟ خب نداشته باشین. فقط یادتون باشه سری که سازش نکنه خودش سفارش میکنه. دوم مبعوث شده شما رو میگیرن آقای شما سخنگوی ملت مبعوثی. ملت مبعوث که سخنگو نمیخوان، کارت به کارت میخوان. 2 میلیونشون رو واریز کنید. ما رو بیرون کنید. نه کی میخواد شما رو بیرون؟ بذارید باشیم، پس بذارید حرفمون بزنیم. نه همدیگه رو بیرون نکنید، همینجا جلوی دوربین بکنید. اینجوری ما هم لذت میبریم از دیدن اینکه چپ و راست چجور دارید ترتیب همدیگه رو میدید. من گفتم فریاد نزنید. مثلا ما مذاکره ای نمی‌کنیم که از مبارزه جدا باشه. بحثم کنایه زدن به مثلا آقای نبویان امثال هم نیست. شما بیخود میکنید انگه خوارج میزنید، اصلا حق ندارید. حالا یه خوارج گفتن که اینقدر ناراحتی نداره. خیلی بهت برخورده؟ تو هم بهشون بگو قوم لوط. من از شما راهکار ندیدم. من راهکارم مقاومت بود. شما ندیدم. مقاومت رو که خیلی وقت تست کردین در همه زمینه‌ها. مقاومت در برابر خواست مردم، مقاومت در برابر رأی مردم، مقاومت در برابر سلیقه مردم و از همه مهمتر مقاومت در برابر فهمیدن. البته این وسط یه محور مقاومت هم قبلا داشتید که الان بعد از لایه برداری‌های مختلف دیگه رسیده به زید شهرام جزایری. بحث کردن 440 کیلو رقیق خواهند کرد. شما چی کارید؟ کجا گفتیم؟ شما نگفتیم. من نمیگم شما. جریان تیم مذاکره کننده گفته. شما بیخود میکنید. نه ما شما نمیتونید منافع ملت ما رو. آقا دعوا نکنید. اصلا جفتتون گو خوردین. خوبه؟ یه 400 کیلو اورانیوم دیگه. فرض کنین استخونه با هم نصف کنیم. آقای دولت، آقای
رئیس جمهور با چه استدلالی در شرایط جنگی ما هر شب هر روز داریم شهید میدیم تو این هفته اخیر؟ چرا این فضای رسانه دشمن رو دوباره باز کردین؟ امروز پیام رهبری از ابتدا تا انتهاش ایشون میگه وحدت. خب این فضای اینستاگرام، این فضای تلگرام وحدت شکنه. کی همچی حرفی زده؟ اتفاقا در فضای اینستاگرام و تلگرام و یوتیوب و بقیه شبکه‌های اجتماعی فضا کاملا بر اساس وحدته. یعنی شما کامنت‌های زیر همین پست رو چک کن، همه متحدانه دارن فحش خار مادر میدن بهتون. دیگه وفاق از این بیشتر؟ رسما دارن مردم رو دعوت میکنن به اینکه بیاید تسلیم بشیم، دفاع نکنیم. مردم رو میترسونن از دشمن. والا ملت که انقدر خیالشون از دشمن راحت بود همه گوشی به دست پشت پنجره داشتن ویدیو میگرفتن واسه ایران اینترنشنال. تنها چیزی که این روزا مردم رو میترسونه دلار 200,000 تومانی و حقوق 20 میلیونیه که چهره کریه تو هم وحشتناکتره. مدت هاست نتانیاهو اینو اعلام کرده، آمریکایی‌ها اعلام کردن، گفتن فضای مجازی بدون قانون در ایران، فضای مجازی خارجی اینستاگرام، تلگرام، توییتر مهمترین اسلحه جنگی ماست. نه آقا، نه اینستا، نه تلگرام، نه توییتر، نه واتساپ، نه هیچ چیز دیگه. اونا اونقدر که روی خریت شما حساب کردن رو قدرت هیچ سلاحی حساب وا نکردن. خب در 39 روز جنگ نبرد رمضان این ابزار از دست اسرائیل و آمریکا گرفته شد. یادتون هست اون 39 روز چقدر ما متحدتر بودیم؟ این میدونها کاملا پر بود. نه خب اون موقع قیمت دلار کمتر بود، براشون میصرفید واسه 2 تومن بیان گلوشون رو جر بدن. الان دیگه بزن که خوب میزنی قیمت خرید عمده زیر 5 تومن نمیصرفه. اگر ادامه پیدا کنه باز بودن فضای مجازی بدون قانون، فضای مجازی که از طریق اون 18 و 19 دی ماه رقم خورد، اسم این کار خیانت در زمان جنگ نیست؟ حاجی هماهنگ باشین با هم، موازی کاری نکنید. 18 و 19 دی تقصیر فضای مجازی نبود، تقصیر پهلوی بود. قاطی نکن زرزراتونو. ببین برق که میره تقصیر آمریکاست، دلار که گرون میشه تقصیر اسرائیل، به کشتی‌ها شلیک میکنید تقصیر عمانه، دارو پیدا نمیشه تقصیر بیماراست، اینکه مردم به خون شما تشنن تقصیر رسانه‌های غربی. هیچی هم نمونده آخه، همه تقصیرها رو تقسیم کردیم. چه میدونم مثلا اینکه همه چی رو حواله میدیم به تنگه ننه هم دیگه، این میتونه تقصیر فضای مجازی باشه. یه کشوری از ایران یه آبراه بین المللی که بین المللی نیست، تنگه هرمز در بالاترین حالت آبراه بین 2 کشوره، یعنی آب سرزمینی یک کشور طبق اون قوانین نیست، ولی بین 2 تا کشور، ایران و عمان. در هر حال آبراه بین المللی نیست. یعنی هر بار بحث این تنگه هرمز و آبراه میشه من فقط میگم کاش 20 سال پیش یکی اون آبراه بین ننه و بابای شما رو میبست که الان سرنوشت یه ملت 90 میلیونی دستتون نباشه. توی دوران دولت آقای احمدی نژاد به یکی از مسئولین میگفتیم که الان که پول نفت زیاد داره وارد کشور میشه، بیایم مدلی مثل نروژ داشته باشیم، صندوقی رو ایجاد بکنیم که این صندوق تأمین 10 نسل بعدی ایرانی رو در بر بگیره. همین کارو کردن دیگه، پول اون نفتا رو تبدیل به بمب و موشک کردن، جوری دارن به همه کشورها شلیک میکنن که 10 نسل بعد ایران هم باید هرچی در میاره خسارت بده به کشورهای دیگه. اون بنده خدا به من اینجوری کرد، گفت تو تا نوک دماغتو میبینی، تو ایمان نداری. البته اینجوری که شماها سرتون رو کردین تو ما تحت این و اون، نهایتا بتونید نوک روده ملت رو ببینید، نه نوک دماغ خودتون. ما اطلاعات داریم که امام زمان به زودی ظهور میکنه و روایت داریم این عصاشو میزنه به زمین، همینجوری طلا و جواهر میریزه بیرون. عجب. حالا اون بنده خدا کدوم ابلهی بوده که فرق امام زمان و حضرت موسی رو نمیدونسته؟ بعدم اصلا چه نیازی بوده به عصای جادویی؟ اونا خودشون با یه بشکن دکل نفتی غیب میکردن. برادرانه میگم، مشفقانه میگم، دوستانه میگم، منو میشناسید خودتون. بله میشناسیمت. به برکت این جنگ الان نه فقط ما که همه میشناسن دیگه. یعنی تلویزیون روشن میشه همه میگن صداش زیاد کن ببینیم یارو کسخله که هرچی میگه برعکس در میاد چی میگه. میخواستید پابلیسیتی کنی عزیز دلم، ترمیم چهره کنید خرابترش کردید.
اگه خواستید بقیه‌شو خصوصی میگم بهتون. وای چقدر چس میکنین خودش. تحلیلایی که تا الان کردی خیلی درست از آب در اومده که حالا کلاس خصوصی هم میخوای برگزار کنی؟ آقای عراقچی توی این مصاحبه میگه که میپرسه ازش که بیتو زدن، میگه آره باگ امنیتی جاسوس ماسوس بوده، نفوذی بوده. بعد خود آقای عراقچی اضافه کرد، برگشت گفتش که چی؟ گفت آخه این نفوذی و اینا تو جهتگیری‌های تصمیم گیری هم ممکنه مداخله داشته باشن. اونجا احساس نگرانی من دارم. تو چرا احساس نگرانی داری؟ داره در مورد نفوذ جاسوسا حرف میزنه. هر موقع نفوذ پامنقلیا حرف زدن بعد شما نگران شید. پس به کسی که میتونیم باش بازی برد شروع کنیم که چینه ببندن، بازی برد باش را بندازن. بازی با چین که برد نمیشه. بازی با چین برده. یعنی نفت تو برد، گاز تو برد، ماهیای جنوب برد، پولات تو برد، تهش هم یه بیلا حوالتون کرد، آبرو حیثیتتون هم برد. پس بیا با اونی که میتونی بازی برد را بندازی و هنوز هم با وجودی که سالها بهش از زاویه دیده و خیانت کردی و واقعا هم خیانت بود. خیانت کردین به چین؟ چی شده؟ از پوتین حامله شدین؟ نه اتفاقا اینا به تنها کسی که وفادارن همون چینه. از دست کلنگ تا دست خر هر چی از پشتش میدین چاینا خورده. تنها چیز وارداتی غیر چینی اون گریه کنای تشییع رهبرشون بود که از زیمبابوه و کنیا اومدن. اونم فقط به خاطر اینکه سایز چشم چینی‌ها مناسب نقش گریه کن نیست. وگرنه همون هم از چین میآوردن. شمال جمهوری اسلامی قبول کنند که آمریکا چه ترامپش باشه چه دموکرات‌ها باشن جمهوری اسلامی رو نمیخوان. به نخواستن باشه که شما رو مردم خودتون هم نمیخوان، همسایه هاتون هم نمیخوان. اصلا سر نخواستن شما دعواست تو دنیا. اگه آدم سالمی رو پیدا کردی که دلش اسهال بخواد، کشوری رو هم پیدا میکنی که جمهوری اسهالی رو دوست داشته باشه. چون به قول رهبر شهید پراکسیشون اینجا اسرائیل هست و نیابتیشون رو میخوان، اون رو به ما ترجیح میدن و نمیذارن ما رشد کنیم. از بس که یبس و بیحالن کشورهای جهان، همه دنبال روابط دیپلماتیک و آروم و کسل کنندن، در صورت که هیجان توی رابطه‌ایه که طرف دری به تخت خورد، از دیوار سفارتت بره بالا، پرچمتو آتیش بزنه، سفیرتو گروگان بگیره، هر جمعه توی نماز جمعه واسط آرزوی نابودی کنه. یه نوع مازوخیسم سیاسی. الان اگه من بگم آقا اروپا عقب افتاده است، قرون وسطاییه، واسه همینه علمای مملکت باد فتقشون بزنه بیرون، فرداش سر از بیمارستان‌های لندن و پاریس در میارن، میخوان از روش‌های درمانی قرون وسطا استفاده کنن. چالش‌های جدیدشون تو برق و اینا تو سال 2026 مال مثلا چالش‌های 1340 50 ماهه، تو باور نمی‌کنی. واقعا؟ الان اروپایی‌ها چالش‌های دهه 50 ما رو دارن؟ یعنی یه عده اسکل واسه آب و برق مجانی میخوان تیشه بزنن به ریشه خودشون و 7 نسل بعدشون؟ خب این که خیلی خوبه. این نشون میده ما تونستیم انقلابمون رو صادر کنیم. سال 2026 دغدغه‌شون کولره. خوش به حال ما که اصلا دغدغه یه کولر نداریم. خدا را شکر تو همه خونه ها یه دونه کولر آبی هست. فقط یه مشکل کوچیک وجود داره، اونم اینه که اکثر مواقع یا برق هست ولی آب نیست، یا آب هست ولی برق نیست، یا نه برق هست نه آب. پارسال 175,000 نفر از گرما تو اروپا مردن. همین امسال الان تا الان 3500 نفر تو فرانسه مردن. فقط فرانسه. چقدر بدن بقیه، در صورتی که ما در اثر گرمای هوا نه تنها مرگ و میر نداریم، بلکه شاهد زایمان و افزایش جمعیت هم هستیم. یعنی برق که قطع میشه وسط تابستون ملت از گرما یه جوری دیگه تصمیم میگیرن لباسشون رو در بیارن لخ بگردن تو خونه دیگه. بعد میگن خب ما که تا اینجاشو اومدیم دیگه بذار تا تاش بریم. پس در بهمن ماه 1402 شما 10 خط آیگت سراسری گاز دارید، 10 تا شبکه، 10 تا خط لوله قطور 56 اینچ گاز که گاز جنوب کشور رو میاره مرکز و شمال کشور. 10 تا خط سراسری دارید. خب بگو 10 دفعه دیگه هم 10 تا خط لوله چیه که باورمون نشه؟ کشور رو نفت و گاز خوابیده، 100 تا خط لوله هم داشته باشه باورمون میشه. چیزی که باورمون نمیشه اینه که یه زمانی مدیریت خط لوله به این مهمی دست تو و رئیست حاج آقا پرپکان بوده. در یک شب از ساعت 1 دشمن اولین رو تلفن خود من اومد، زنگ زدم گفتن امشب ما میخوام آتش بازی کنیم.
فلانی 3 به اضافه 5 چند میشه؟ پای تلفن من گفتم 8. گفت خط 8 زدیم همانا. خب این شانس تخمی ماست که به دشمن شماره تلفن تو رو داده بودن. اگه رئیست زنده بود و به اون زنگ میزنه الان خط لوله 8 هم سالم بود. چون اون خدا بیامرز هنوز درسش به جمع و تفریق نرسیده بود اصلا. من تا لباس پوشیدم حرکت کنم بیام، تلفن دوم زد از من سوال که 4 به اضافه 5 چند میشه؟ گفتم 9. گفت خط 9 تا منتج کرد. مرتی که خر اون زنگ میزنه تو چرا برمیداشتی؟ حالا برداشتی دیگه چرا جواب سوالشو میدی؟ جواب میدی چرا درست میگی؟ فقط بلدی به ما دروغ بگی؟ خب یه 2 تا دروغ هم به مأمور موساد میگفتی درسمون هنوز به جمع نرسیده، میگفتی 0 میشه، میگفتی من اصلا سواد خوندن نوشتن ندارم. حتما باید ریاضی رو 20 میگرفتی ازشون که اونا هم بزنن اینجوری یکی خطوط گاز رو به گا بدن. مقوا پارتیه؟ یا منوی کتلت فروشی؟ آقا نکنید این کارا رو. ماشاءالله انقدر سفت و سخت پیروز شدید اگه بخواید هر سری استند از تک تک اینا درست کنیم باید نصف درختای جنگل هیرکانی رو قطع کنم باش مقوا درست کنم براتون. الان به هر حال شرایط امنیتیه، باید هم از ایشون محافظت بشه. ولی من میگم این قراره تا کی ادامه پیدا کنه؟ 6 ماه، 1 سال، 5 سال، 10 سال، 15 سال، 20 سال، 30 سال؟ راست میگه. خب اگه قرار وضعیت همینجوری ادامه پیدا کنه که حداقل بگید اشتراک سالیانه چت جی پی تی رو بخرن که به صرفه تر در بیاد. تا زمانی که ما یعنی عواملش از بین ببریم. اگر خب آخه مشکل اینجاست که تا شما بیاید عوامل رو از بین ببرید احتمالاً عوامل شما رو به شکل کامل از بین بردن رفتین پی کارتون. اگر شرایط ناامنی سایه جنگ قرار باشه بر سر کشور استمرار پیدا بکنه، اون وقت نه امنیت داریم، نه رفاه داریم، نه آسایش داریم، نه اماممون رو میتونیم ببینیم. همیشه باید در موضع ضعف و در موضع انفعال باشیم. راست میگه دیگه. ما برنامه نویس دورکار و کپی رایتر دورکار و تدوینگر دورکار دیده بودیم، ولی رهبر مسلمین جهان که دیگه دورکار نمیشه. کم پیدا بودن مجتبی خامنه‌ای بهترین کاریه که جمهوری اسلامی تو این 47 سال کرده. کم لطفی نکنید خواهشن. ایشون در حال حاضر کم پیدا نیستن، ناپیدان. به نظرتون طلا ارزشش بالاتره یا مس؟ مسلماً طلا، ولی کاربرد مس بیشتره. به نظرتون مس گرونتره یا آب؟ مسلماً مس، ولی آب کاربردش بیشتره. من با این مثال ساده بهتون ثابت کردم که از نظر انسان ارزش هر چیزی نه به اندازه کاراییشه بلکه به اندازه فراوانیشه. عجب. خب بذار من با یه مثال ساده حرفتو نقص کنم. آفتابه کاراییش بیشتره یا آخوند؟ آفتابه. آفتابه تعدادش کمتره تو مملکت یا آخوند؟ آفتابه. ولی حالا ارزش آفتابه بیشتره یا آخوند؟ آفرین، بازم آفتابه. یعنی هر چیزی کمیابتر باشه با ارزش تره. جمهوری اسلامی و آخوندا اون موقعی از چشم مردم افتادن که زیاد شدن. هر کانالی زدی آخوند دیدی. الان تازه یاد گرفتن که کمیاب باشن. این الان کمیاب شده یا آخونداسو تو سر سگ بزنی طلبه میرینه؟ حالا تعدادشون اگه نسبت به قبل کمتره به خاطر کمیاب بودن اونا نیست، سوراخ موش زیاد شده. ارتباط ما با رهبر عزیز روز به روز داره افزایش پیدا میکنه و باید افزایش پیدا کنه تا بتونیم با راهنمودهای ایشون مشکلاتمون رو حل کنیم. واقعا تبریک میگم، بالاخره از رابطه لانگ دیستنس ولایت خلاص شدی نه؟ مقام معظم رهبری شهید که بود، من به عنوان مسئول اجرایی هیچ مشکلی نداشتم. هر وقت گیر میکردم مثل کوه پشت سر ما ایستاده بود و موانع رو ایشون یک به یک برمیداد. اصلا قبل از اینکه مسئول اجرایی کشورم بشی خیلی هواتو داشت و بزرگترین مانعی که برای رئیس جمهور شدن سر راهت بود و برداشت. مرحوم پرپکان. اون بیچاره هم همین فکرها رو میکرد. فکر میکرد که طرف مثل کوه پشت سرش وایساده، ولی خب یه روز به خودش اومد و دید مثل کوه جلوی هلیکوپترش وایساده.
در عرض 2 سال اگر ما دستاوردی داشتیم به برکت پشتیبانی و راهنمودهای مقام معظم رهبری شهید بوده. اصلا بزرگترین و مفیدترین دستاوردتون در این 2 سال هم همین بود که مقام معظم رهبری رو تبدیل کردیم به مقام معظم رهبری شهید. اون آژیر نیست خانم، من نمیدونم کی گفته آژیره. اینا یه سری ازانگوی آفلاینه. حالا کاری ندارم تو کشور همیشه در شرایط جنگی به جای آژیر هشدار ازانگو نصب کردن، ولی آفلاین یعنی چیزی که مربوط به ستون دینتون و روزی 5 بار باهاش سر و کار دارین هم آنلاین نساختین؟ چرا؟ میترسین بلال حبشی رو هک کنن سلندیوم بخونه؟ دلار رو به خاک و خون خواهیم کشید. من اینو آروم به شما میگم، عجله نکنن بعضیا برن ریال رو تبدیل به دلار کنن، به طلا کنن. ریال خودش ارزشمندتر از دلار و طلا خواهد شد. حالا به نظرم در مرحله اول اجازه بدید ارزش یک قطعه اسکناس خمینی نشانتون از یک بسته آدامس خروس نشان فراتر بره، بعد برید سراغ دلار و طلا. خب اینم از خزعبلات این هفته که امیدوارم حال کرده باشید. تلاش ما در این برنامه اینه که جلوی ناامیدی و تلخی و یأسی رو بگیریم که هر روز صبح با دیدن خبرها وجود تک تکمون رو خراش میده. این برنامه تقدیم میشه به جاویدنامان سربدار وطن و خانواده های داغدارشون. ما رو از یوتیوب و اینستاگرام دنبال کنید و کامنت ها رو فراموش نکنید. من شخصا تک تکشون رو میخونم چون میونه این همه تلخی به هم انرژی میده برای هفته بعد. دمتون گرم. پس تا شنبه شبای بعدی، شب خوش. تو پایین بگیر، بابا میگفت نزار بشه روحت اسیر. بچه های تو کوچه هنوز تو فکر پرواز، حتی وقتی دیوارا میگن نمیشه بساز. اینجا دارن 2 تا زندگی، یکی تو ویترین، یکی تو خستگی، یکی واسه زنده موندن تو روز روشن، یکی که شبا بیدار میشه تو دل من. آزادی طعم بارون چله تابستونه، مثل اسم توه وقتی مامان با عشق میخونه. حس برگشتن به خون است این که بدونی جات اینجاست، تو مال اینجایی میمونی. ما نمیخوایم بشیم قهرمان قصه، فقط یه نفس راحت به دور از غصه، یه بوسه وسط خیابون شلوغ، بدون ترس، بدون قایم موشک و دروغ. نه بحث چپ و راست نیست اصلا، امشب حرف دل بیهوده نیست رسما. میلیون آدم زیر لب میگن با حسرت، میشه فقط زندگی کرد همین یه فرصت. آزادی طعم بارون چله تابستونه، مثل اسم توه وقتی مامان با عشق میخونه. حس برگشتن به خون است این که بدونی
جات اینجاست، تو مال اینجایی میمونی.